برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. در آستانه نیمه شعبان و همزمان با سالروز ولادت حضرت عباس علیه السلام، آیین قباروبی و شستشوی مسجد مقدس جمکران برگزار شد. گفتنی است این مراسم به رسم هر ساله برگزار شده و در آن ده ها تن از خادمان و زائران این مسجد حضور داشتند. عیسی زارعپور وزیر ارتباطات ایران هفته پیش به رسانه ها گفته بود که برای گردشگران خارجی که مدت کوتاهی به ایران سفر می کنند و دایره ارتباطات آنها با هموطنان خودشان در سکوهایی است که مطابق مقررات داخلی ما آن سکوها دچار محدودیت هایی است، درخواست هایی مطرح شده که سیمکارت گردشگری زماندار که تفاوت آن دسترسی به چند سکوی خواسته است اختصاص داده و پس از خروج گردشگر آن سیمکارت منقضی شود. این اظهارات با واکنش گسترده کاربران مجازی مواجه شد. دکتر محمد فاضلی استاد اخراجی دانشگاه در توییتی نوشت ما مردم ایران را هم توریست فرض کنید، فقط اقامت ما متوسط 70 اندی سال است. در پی این واکنش های اعتراضی وزیر ارتباطات ایران گفت سیم کارت ویژه گردشگران خارجی در حد پیشنهاد است و هنوز درباره آن تصمیم گیری نشده است. یک دادگاه کلمبیایی به یکی از اولین دادگاه‌های دنیا تبدیل شد که یک جلسه استماع را در فضای متاورس برگزار کرد و امید دارد که در آینده هم آزمایش‌هایی با فناوری واقعیت مجازی داشته باشد. این دادگاه در پلتفرم هوریزاین ورک رومز شرکت متا انجام شد و به اعضای جلسه اجازه داد تا با آواتارهای دیجیتالی در کنار یکدیگر حاضر شوند. ماریا ویکتوریا کوینز قاضی دادگاه مگدالاند در کلمبیا درباره این آزمایش میگوید استفاده از فناوری اطلاعات در پیشبرد رویه‌های قضایی با هدف تسهیل و تسریع این فرایند انجام می‌شود. کوینز مدعی است که این تجربه فراتر از تماس‌های تصویری بوده است. مسلمانان کارولینای جنوبی آمریکا از قانونگذاران شورای عالی امنیتی آمریکا می‌خواهند که لایحه جنایات ناشی از نفرت را تصویب کنند. جامعه مسلمانان این ایالت می‌گویند در صورت تصویب این لایحه جنایت ناشی از نفرت از سوی قانونگذاران مجازات‌های سخت‌تری برای جرایم خشونت‌آمیز علیه افراد بر اساس عواملی مانند نژاد و مذهب در نظر گرفته خواهد شد. کارولینای جنوبی و وایومینگ تنها ایالت‌هایی هستند که هیچ‌گونه قانون جرایم ناشی از نفرت ندارند. در سال 2020 110 جنایت ناشی از نفرت در کارولینای جنوبی رخ داده است. شیعیان و عاشقان اهل بیت اسمت و طهارت علیهم السلام در شهرها و کشورهای مختلف همزمان با اعیاد شعبانی به اهدای خون پرداختند. بر اساس اخبار و اطلاعات به دست آمده توسط خبرنگار خبرگزاری اخبار شیعه، پیروان اهل بیت علیهم السلام امسال در شهرهای کویت، القطیف، شهر مقدس کربلا و سماوه و نیز کشورهای ماداگاسکار، استرالیا، آلمان و برخی دیگر کشورها کمپین اهدای خون به راه انداختند تا خون جمع‌آوری شده برای نیازمندان مورد استفاده قرار گیرد. در آستانه ولادت امام زمان عجل الله فرجه و به نیت سلامتی ایشان 313 شاخه گل نرگس دستساز توسط خادمان مجموع رسانی امام حسین علیه السلام در بین الحرمین توزیع شد. این گل‌های زیبا که توسط یکی از بینندگان ایرانی مجموع رسانی امام حسین علیه السلام در کشور ایران تهیه شده بود، روز شنبه ششم اسفند 1401 همزمان با سالروز میلاد با سعادت حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام با حضور ایشان در جمع خادمان مجموع رسانی امام حسین در شهر مقدس کربلا واقع در بین الحرمین توزیع گردید. رسانه‌های ایتالیایی از غرق شدن یک کشتی حامل پناهجویان در سواحل شرقی این کشور خبر داده است. تاکنون جان باختن 33 نفر از سرنشینان این کشتی تایید شده است. گزارش شده که 27 جسد در سواحل استاکتو در استان کروتونه ایتالیا پیدا شده و اجساد دیگری در آب دیده شده است.
مقامات محلی میگویند که قطعاً تعداد جانباختگان افزایش می‌یابد. برخی رسانه‌های ایتالیایی گزارش دادند که تعدادی کودک در میان کشته شدگان است. گفته می‌شود این کشتی حدود 100 نفر سرنشین داشته و تا کنون 40 نفر نجات یافتند. خبرگزاری رویترز به نقل از منابع ایتالیایی می‌گوید که پناهجویانی از ایران، افغانستان و پاکستان از جمله سرنشینان این کشتی بودند. کشتی در اثر هوای طوفانی دریا به صخره‌ها برخورد کرده است.